سال 67 بود که جنگ تموم شد و من رفتم اعلام نیاز گرفتم از تبلیغات سپاه که برم سربازیمو بگذرونم. قبل از من یادم خسرو خسروی و عباس میرشریفی که از بچهای دانشگاه تهران بودن اونجا رفته بودن، بعد منم رفتم که اونجا اعلام نیاز بگیرم و سربازیمو اونجا بگذرونم. این سفرهایی که ما به طور دائم میرفتیم و کار میکردیم خب حاصل تعداد زیادی کار شده بود و در واقع اولین نمایشگاه رسمی و گروهی ما در دفتر طرح بود که آقای معتمدی اونجا رو اداره میکردند و یه جایی بود که مبلمان و اینا میفروخت، ولی ما به دیواراش کارامون رو زدیم و من پورتری کار کرده بودم از ارشد طهماسبی که خیلی هم اونجا اسم و رسمی، یعنی خیلی مورد توجه قرار گرفت و منظره هامون من بودم، عباس مختار، کریم نصر و جمشید حقیقت شناس که خوشبختانه پوسترش هم از اون موقع مونده که جمشید یادم این پوستر رو زده بود. سال 66 اون نمایشگاه گروهیه بود. سال 66 ما بعدش در مشهد بود که اولین نمایشگاه انفرادو میگذاشتم. سال 68 در گالری نور، اونم درست روبروی همون تبلیغات سپاه تو خردمند بود و آقای نوری نظری اون گالری رو داشتن. من باز همون کارهایی که توی منظره ها و کلاس و اینا کار کرده بودم گذاشته بودم. خیلی خوب یادمه که توی نمایشگاه شلوغ بود و آقای ابراهیمی، نادر ابراهیمی، که 2 تا از دختراش شاگرد من بودن، به اون واسطه اومده بود نمایشگاه، داشتیم با هم صحبت میکردیم و راجع به کارا صحبت میکرد. یهو چهرهش دیدم تغییر کرد، گفت الخاص اینجا چی کار میکنی؟ من برگشتم دیدم هانیبال الخاص مثلا 1 ماه از آمریکا برگشته و دبیری یه چیز داره، یه آتلیه تو خردمند شمالی داره، از اونجا اومده دیده نمایشگاه است، اتفاقی اومد اونجا. خلاصه دیگه ما از اون به بعد با الخاص بیشتر مراوده داشتیم و من آتلیه‌مو که همون زیرزمین یوسف آباد بود، البته اون موقع دیگه کریم نصر از اونجا رفته بود. کریم نصر 1 سال با من اونجا کار کرد، بعد رفت بیرون. آقای الخاص رو من بهشون کلاس دادم، دوباره سر کلاساشون شرکت کردم. شکل خصوصی تدریس هم خیلی جدی‌تر بود، دانشگاه یک کمی بسته‌تر بود، البته دانشگاه آزاد بهتر بود و فوق لیسانس هم شروع کردم. همون دوره داشتم درس دادم در دانشگاه‌های مختلف و خیلی هم پروازی درس دادم. یادم 5 سال رفتم دانشگاه سیستان بلوچستان، هر 2 هفته بار تدریس می‌کردم 5 سال. از اونجا شاگردای خیلی خوبی داشتیم، اونجا این فضای خاصی داشت، بچه‌ها اصلا جایی برای تفریح و اینا نداشتن، زیاد کار میکردن. الان مثلا شاید 6-7 تا از شاگردای خوب اون دوره الان نقاشای خیلی جدی و کیوریتور و فضای خاصی رو برای خودشون دارن و من شکل دانشگاهی تدریسم به شکل خصوصی تدریسم تا الان هم ادامه داره.
من چند دفعه خارج از کشور رفتم که یکیش تو همون دوران سربازی بود که جایزه بردم توی بینال بولونیا که اون موقع آقای خاتمی وزیر بود و اصلا من تصور نمی‌کردم که وسط سربازی من میتونم برم. خوب یادمه که رفتم صحبت کردم باشون، به فاصله واقعا 48 ساعت هم پاسپورت سرویس برای من درست کردن، هم من تونستم که برم ایتالیا و اونجا شروع کردم دیدن و خب دیدن کار از نزدیک خیلی تأثیر زیادی داره. یکی این سفر من بود که تأثیر زیادی گذاشت. یه سفری که رفتم سیته مدت 4 ماه تو پاریس بودم و واقعا با فضای نقاشی امروز اینا آشنا شدم. از اون به بعد از سال 2006 یه سمپوزیومایی توی اروپا هست که تعداد زیادی نقاشایی هم سن و سال خودم هستن دعوت میکنن و من میرم کار میکنم. اونجا هم خیلی فضای مثبتیه، تقریبا هر سال تکرار میشه و مدت 1 ماهی با هم هستیم و کار میکنیم. اینا هم تأثیراتیه که توی سفرها داشتم، برای من خیلی خوب بوده، خیلی کمک کرده به شناخت خودم و کارهای خودم، توانایی ها خودم، ضعف های خودم، اینا هم خیلی تأثیر گذاشته.